سلام، این اولین پادکست ویدیویی تیم سانگوندونگ. امیدواریم از دیدن و شنیدنش لذت ببرید. همونجور که قبلا قولشو داده بودیم، امروز قرار راجع به سریال زن کوچک حرف بزنیم که با کیفیت بالای خودش از همون اول توجه همه رو به خودش جلب کرد. سریال یه اقتباس آزاد از رمان زنان کوچکه و ماجرای 3 خواهر از طبقه ضعیف جامعه رو میگه که به طور اتفاقی با یه پرونده جنایی و ثروت زیاد روبرو میشن. کارگردانی سریال به عهده کیم هیوونه که سریال وینچنزو رو تو کارنامه‌اش داره و فیلمنامه رو خانم چونگ سو کیون نوشته که ندیمه، تصمیم رفتن و مادر از کارای ایشونه. این سریال که همزمان رگه‌های جنایی و درام رو در خودش داره، موفق شدهش خیلی زود بیننده‌های زیادی رو جذب خودش بکنه. تو این سری از پادکست‌های زن کوچک تصمیم داریم توی 5 بخش راجع به سریال حرف بزنیم و جنبه‌های مختلفش رو مورد بررسی قرار بدیم. اما اولین بخشی که قرار سراغش بریم طراحی صحنه سریاله که به نوعی بسترش هم مقدمه‌ایه برای بخش‌های دیگه. خب فعلا تا اینجا رو داشته باشیم. حالا اول از همه بریم ببینیم طراح صحنه سریال کیه. طراح صحنه سریال ریو سونگ هیه که کارنامه پرباری داره. اون بعد از تحصیل تو آمریکا به کره برگشته و طراح تولید فیلم‌های بزرگی مثل اولدبوی، خاطرات قتل و ندیمه بوده که برای فیلم ندیمه جایزه جشنواره کن رو هم دریافت کرده. همینطور با بونگ جون هو و پارک چان وو که فیلمسازای بزرگیان همکاری داشته. خانم ریو در مورد شیوه کارش به عنوان طراح بصری میگه: هر وقت فیلمنامه رو برای بار اول میخونم از خودم میپرسم چطور میتونم بالانس مناسبی بین واقعیت و فانتزی پیدا کنم. اما این طرز فکر رو میتونیم توی سریال هم ببینیم. جزئیاتی که تو میزانسنا وجود دارن، حالا چه تو چینش صحنه، چه رنگ بندی که پر از رنگ‌های جذاب و متنوعه، فضای تا حدودی فانتزی ساختن که ما رو یکم هم یاد رمان میندازه. البته این فانتزی بودنه اینجوری هم نشده که سریال شکل غیر واقعی به خودش بگیره. یه تعادل مناسبی بین بستر واقعی لوکیشن‌ها و چینش‌ها و رنگ‌ها هم تو سریال وجود داره که همین مثلا باعث شده بدون هیچ جلب توجهی سریال ما رو وارد یه فضای کاملا منحصر به فرد و جدید بکنه. خانم ریو همیشه تو کاراش دنبال داستانگویی به وسیله فضاها و تصاویره که اگه یک کم دقت کنیم میتونیم این امضای منحصر به فرد و هنرمندانش رو توی همه کاراش ببینیم، مثل کاغذ دیواریایی که ازشون استفاده میکنه که اولدبوی میتونه مثال مناسبی براش باشه. با این امضا میشه حضورش رو حس کرد و متوجه خلاقیت‌های همیشگیش شد. اما چیزی که ما تو این اپیزود دنبالشیم کارنامه ایشون نیستش، خود سریاله و اینکه بدونیم طراح صحنه چطوری تاثیر خودش رو روی سریال میذاره. اول از همه بیایم با همدیگه یه نگاهی به سکانس شروع و افتتاحیه سریال بندازیم. یه خونه کوچیک دور از هیاهو و سرصدای شهر با جزئیات زیادی که ارتباط خاصی به هم ندارن. انگاری که آدمایی که اینجا زندگی میکنن فقط هر فضای خالی که میشده رو گیر آوردن و اونو تبدیلش کردن به یه جایی واسه زندگی و نگهداری وسایلشون. کافیه تک تک اتاق و زاویه‌های خونه رو نگاه کنیم. اتاقای شلوغ پلوغ، وسایلی که همینجوری نامنظم چیده شدن، قشنگ به هم ریختگی کامل. هیچ نظم و توازن خاصی رو نمیشه حس کرد و تنها چیزی که نظم داره بی‌نظمیه و تنها اشتراک وسایل خونه با هم دیگه رنگای گرمشونه. نتیجه چی میشه؟ خونه‌ای میشه که در عین بی‌نظمیش حس صمیمیت رو منتقل میکنه. البته که این حس فقط به طراحی صحنه منتقل نشده. رابطه پرشور و احساس خواهرها با همدیگه، نورپردازی گرم و موسیقی هم تاثیر خودشو داشته. همطور که میبینیم با اینکه خونه شلوغه، چرا اتاق این راه روش انقدر خلوته؟ خب باید بگیم که طراح صحنه شلوغ خونه فقط نخواسته صمیمیت رو منتقل کنه، بلکه یه چیزای بیشتری هم برای گفتن داشته. با همدیگه محیط خونه تنها دوست صمیمی اینجور رو ببینیم. چه چیزی بینشون مشترکه؟ احتمالا خودتونم متوجه شدین، همون شلوغی و بی‌نظمی که ازش حرف زدیم.
خونه‌ای که هرچند فضای سرد و مرده‌ای داره اما جوری که وسایل داخلش چیده شدن یکیه. انگاری اینجا هم به جای اینکه وسایل چیده بشن فقط تو اولین جای خالی رها شدن که خب این چی رو نشون میده؟ هر دوی این خونه ها بوی فقر میدن. شلخته و هردنبیل و بدون هیچ وقاری. خونه هایی که کاملا از کلمه شیک فاصله دارن. البته که این نمایش فقر با وجود حس شدن تأثیرش به خاطر فضای تا حدودی فانتزی و همینطور گرم سریال باعث نشده تا با یه محیط بی‌حس و شعاری طرف باشی. خب یکم برگردیم عقب‌تر. همونجوری که میبینین اتاق و راه رو تمیز و شسته رفته است و سوالی که اینجا پیش میاد اینه که چطوریه که انقدر بین این دوتا جا که میشه همزمان توی یه قاب دید انقدر فاصله وجود داره؟ درسته، به خاطر شخصیت پردازی کاراکتر این هست. این یک کاراکتری که دوست داره اشرافی باشه. ویژگیی که خیلی زود خودشو با دیالوگی که راجع به هدفش از جراحی بینیش میگه نشون میده. 난 그런 코 말고 뭔가 입체적이고 귀족적인 코 원해. حالا که گفتیم اتاق اینه متفاوته، میتونیم یه نگاهی هم به راهروی متصل به اتاقش بندازیم. همونطور که میبینین اینجا هم خلوته و داره یه جورایی فداکاری خواهرها رو برای اینه نشون میده که کلاً دغدغه‌شون برآورده کردن آرزوها و خواسته های این هست. شاید اینجوری به نظر برسه که رابطه بین خلوتی و شیک بودن اتفاقیه. اما حالا بیایم با همدیگه خونه عمه دخترها رو ببینیم. فضاهای خالی زیاد، وسایلی که کاملاً با نظم نسبت به هم توی جای خودشون قرار گرفتن. اصلا ساده تر از این حرفا. میزا رو نگاه کنید. یکی خلوت منظم توی کلام شیکه، اما اون یکی شلوغ پلوغ ولی پر از زندگی. حتی میتونیم میزی که همکارایی به اصطلاح شیک و هوایی رفته اینجا هم دورش نشستن و ببینیم. انگار که تو این دو قسمت ابتدایی شیک بودن و زنده بودن با همدیگه تو تضادن و روابط هم اینو تایید میکنن که میتونیم حتی تو فاصله فیزیکی که کاراکترها از همدیگه دارن هم اینو ببینیم. توی یه سمت اینجو با دوستش صمیمیه و تو سمت دیگه با همکارای دیگهش مشکل داره و حتی این ماجرا رو بین اینکیونگ با عمه خودش هم میبینیم. هرچند که نمیشه خیلی قاطع این حرفو زد، ولی توی دو قسمت ابتدایی میتونیم این برداشت رو داشته باشیم. اما این تفاوت شخصیت پردازی فقط تو فضا و طراحی صحنه دیده نشده. بیاین رنگ و نوع لباسای اینجو و اینکیونگ رو با هم دیگه ببینیم. اینجو لباسهاش غالباً گرم و روشنه و البته شلخته و اینکیونگ سرد و تیره است و منظم‌تر و همینطور موهاشون. اینکیونگ کاملاً مرتبه و اینجو آشفته و به هم ریخته است. همینطور میتونیم شخصیت دوگانه دوست اینجو رو با دو ظاهر متفاوتی که توی محل کار و زندگیش داره ببینیم. اگرچه که این تضاد توی چینش صحنه هم نمود خودش رو پیدا کرده، اما نمیشه از نقش ظاهر و پوشش توی به تصویر کشیدن شرایط روانی و اجتماعی شخصیت‌ها گذشت. موضوعی که ما رو یک قدم جلوتر میبره و تأثیرات عمیق‌تری از طراحی صحنه رو نشونمون میده که توی اپیزودهای بعدیمون در بخش فیلمنامه و کارگردانی قراره ازشون بیشتر صحبت کنیم. مرسی، ممنونیم که تا اینجا دنبالمون کردین. خوشحال میشیم که اگه پادکستمون رو دوست داشتین به دوستای دیگه‌تون هم معرفی کنین. منتظر اپیزودهای بعدیمون باشین. فعلا